اصطلاحات یزدی: اولینگون، آویزان، لب و لوچه، لب و دهن، پک و پوز، صورت، مل، گردن، گلو، گلو، کدنبه، سر، گو، گاو، بوز، زنبور، چوغورک، گنجشک، چوریوک، جوجه، ربک، مارمولک، خروسک، سوسک حمام، کاسپوش، لاک پشت، لوتینا، روتیل، کرتون، عنکبوت، بازیاروک، نوعی گنجشک، توچوسک، سن، خایگزک، نوعی عنکبوت، چوغورسیا، پرستو، شولی، آش، حلوا تختخک، حلوا شکری، شولی پروک، آش چغندر، اوشم، آویشن، یاتا، یکی، یاتا خالک، یه ذره، پسک، ذره، چوس مسقال، کمتر از مسقال، چوسک و پسک، کمتر از مسقال، مشتک، یه مشت، پقک، کمی، پلقک، باز هم کمی، پسقالک، خیلی کمتر از پلقک. تخری، روی تخت مردشورخانه ببینمت. تخ شکلات، همان مردشورت را ببرم. اوتو نکنیشت بریزن، آب توی سر و صورتت بریزن. نکتا حمل، خفه شو. نیست شو، گم شو. کتی سگ، طول سگ. تموم. شلوار. او چش ریخته، بی حیا. چش دریده، سلیته. بگید، بگو. جوندار، جانور. یالوک، یه لحظه. نشکه چم، فدات شم. نازه نکن نشکه چم، چوریو، I love you. بلا، تو رو خدا. ملی، میگذاری؟ بلم، بگذارم؟ نه ملم. نمیگذارم. اگه ملی بلم خو ملم، اگه نلی بلم نملم بلی. اگر بگذاری که بگذارم پس میگذارم، اگر نگذاری که بگذارم نمیگذارم که بگذاری. آبا، بابا بزرگ، نن آقا، مادر بزرگ، آیبی، مادر بزرگ، آروس، عروس، هم آروس، جاری، تیفون، طوفان، دولخ، گرد و خاک، تون قرش، رعد و برق، تغرسه، تگرگ، اونوارک، آهسته، اونبار، آب انبار، هتلوک، هل دادن، راچینه، راه پله، اوتلوک، آب لمبو کردن، پیک، میشکون، تس، چک، پیر، پدر، قنبل، باسن، نودا، ناودان، لنج، لب، پچول، کثیف، لفچ، لوس، سار، بیمزه، پوکید، ترکی، خلا، مسترا، اکی، گو، اکی خانم، اکرم خانم، کرت، ترکون، اجابت مزاج، تلنگش در رفت، زیرش در رفت، گو بر سنده زدن، کاری را ناقص انجام دادن، خاک رو گو کردن، ماسمالی کردن، خشه، خوشمزه است، کمچلی، ملاقه، ترش بالا، آبکش، دوری، بشقاب، بشت، قد و بالا، دول، دلو، دله، دبه، مطبخ، مطبخ، تقا، سکو، تاس، کاسه، ماش، ابراز تعجب، تسمکش، سریع، شوتگاز، تند، الوک، علی، مملوک. محمد